یه وقتایی برای رهایی از زخمای زندگی باید ببخشی و بگذری. میدونم که بخشیدن کسایی که ازشون زخم خوردی سخت‌ترین کار دنیاست. اما تا وقتی که هر روز چشاتو با کینه باز کنی و اون آدما و خاطرات تلخشونو به یاد بیاری، رنگ آرامش نمیبینی. پس چشماتو ببند و از کنار همه بد بودنا بگذر. امروز یه روز تازه است. نکن. سلام علیکم. سلام، من نیشا هستم، یک بازیگر مهاجر. به کانال من خوش اومدین. امروز هوا یه جورایی پاییز شده قشنگ، یعنی 17 درجه است. بعد خیلی ابریه و خیلی خوشگله و خنک شده ها. یعنی من یه دونه تیشرت پوشیدم، اینم روش پوشیدم، اینم روش پوشیدم. فکر کنم بازم سردم بشه. با این حال یه دونه سویشرت برای خودم برداشتم، گفتم شب که برمیگردم، شب که نه، عصری که برمیگردم خونه، اگه سرد شد اونو بپوشم. هوای پاییزی بسیار زیباست در این استانبول زیبا، در این شهر زیبا. من الان دارم میرم سمت کلاس زبان ترکی. بله، کلاسمون 3 روز تو هفته همچنان ادامه دارد، نهضت ادامه دارد و من میرم که برم کلاس. خیلیاتون اظهار ناراحتی کردین از اینکه خیلیا میان به من فوش میدن. ولشون کنین، اهمیت ندین. یعنی همونجور که من نمیبینمشون شما هم نبینین. برای من باعث خوشحالی منه که شما حضور دارین اینجا و اینقدر من براتون با ارزشم که این فوشا رو میبینیم. ولی واقعا نبینید، بی خیال. ما کار خودمونو میکنیم، بی خیال. توی کانال قبلیم اون موقع من کلاس نداشتم، کلاس زبان ترکی نداشتم. خیلی وقت میکردم که در واقع ولاگ تون بسازم و براتون ویدیو آپلود کنم، ولی الان یه ذره برام سخت شده چون 3 روز تا هفته کلاس زبان ترکی دارم. بعد اینکه 2 ماه پیش تعطیلات مصطفی اینا بود، ما کل ترکیه رو گشتیم، ترکیه گردی کردیم. کلی من براتون ویدیو آپلود کردم که ویدیوها رو ندارم دیگه، سیو نکرده بودم و الان یه ذره کمتر میتونم، یعنی وقت میکنم، ولی همه سعیمو میکنم که بهترین و با کیفیت ترین ویدیوها رو براتون تولید کنم. الانم اینجا اومدم منتظر اتوبوسم که برم به سمت کلاس. میدونین هوای چیه؟ هوای اینه که بگیری بخوابی. انقدر خوابم میاد اصلا توان این که بخوام برم سر کلاس رو ندارم که باید برم دیگه، نمیشه نه. خوابم میاد. بله، الان تو کلاسیم و به اتفاق هم کلاسی های عزیزم مشغول حرف زدن. هیچ کدومو بهتون نشون نمیدم. اینم یکی دیگه Geceden karanlık severim, geceden ötesi kederim. Korkarım dönmez yüreğim.
Korkarım güzelim korkarım Sorulur karanlık sebebim Uğur olur mülteci kederim Korkarım dönmez yüreğim Korkarım güzelim korkarım شاید باورتون نشه ولی الان ساعت 6 و من هنوز خونه نرسیدم، نزدیک خونم. ولی میدونین امروز من خیلی منتظر اتوبوس وایسادم ولی نمیدونم چرا اصلا اتوبوس نیومد و منم تصمیم گرفتم که همونجا ایستگاه مترو بود با مترو بیام خونه. فکر میکنم با مترو انسان موفق تری بودم، خیلی راحت تر اومدم و پیاده رویمم حالا دیگه از اینجا فقط تا در حد خونه است دیگه، از ایستگاه مترو به خونه حدودا 9-10 دقیقه است. همینطور که ویدیو میگیرم به سمت خونه میرم. براتون در واقع میخوام یه موضوعی رو باز کنم، دربارش باهاتون صحبت کنم که شاید خیلی براتون جذاب باشه. باید برسم خونه که این موضوع رو شروع کنم، چون یه موضوع مفصلیه و اینجوری در حین راه رفتن نمیتونم هی توضیح بدم، باید بشینم سر فرصت براتون توضیح بدم. پس با من همراه باشید. یه چیز جالبی بهتون بگم، الان توی استانبول فصل عنابه. بعد من توی ایران از این عنابا ندیده بودم. عناباش مثلا بزرگه، انقدیه، خیلی خوشمزه است. اگه اینجایین بخرین بخورید کیف کنید. من دائم دارم استفاده میکنم، فکر کنم اعتیاد بهش پیدا کردم کم کم. ایناهاش از اینا بگیرید، اینجا خیلی خوشمزه است، خیلی خوبه. سلام علیکم، من الان در حال حاضر در منزل هستم و دارم این ویدیو رو برای شما میگیرم. طبق قولی که داده بودم الان میخوایم درباره در واقع مصرف سیگار در ترکیه صحبت کنیم. مردم ترکیه خیلی بیش از حد و اندازه سیگار استفاده میکنن. یعنی در حدیه که شما اگه ورود کنین به کشور ترکیه اولین چیزی که به چشمتون میخوره سیگار کشیدن زیاد اوناست. مثلا تو میری توی کافه، توی فضای باز میشینی، میزا چفت همه، تو داری غذا میخوری، میز بغلی غذاش تموم شده، اصلا براش مهم نیست که تو داری غذا میخوری، اون اومده اونجا غذاشو بخوره سیگارشو بکشه. بنابراین سیگارشو روشن میکنه، تو از این ور نمیدونی داری غذا میخوری یا داری بوی سیگار اونو تحمل میکنی. خلاصه این ماجراها رو توی ترکیه زیاد میبینین. حتی اگه با دوستای ترکتون بیرون رفته باشین، حتی این فرهنگو دارن که سر میزی که نشستین غذا خوردین، سیگارشون رو روشن میکنن و سیگار میکشن. به این صورت نیست که وایستن تو غذا تموم شه بعد سیگارشون رو روشن کنن، که به عقیده من غلطه. خب حرکت قشنگی نیست. امروز ما توی کلاس زبان ترکی در واقع یه بحثی شروع شد و بحث این بود که آقا بیاین اینجا درباره سیگار کشیدن به ترکی صحبت کنید و حالا اگه ضرری داره، اگه فایده‌ای داره، هر چیه بیاین بگید. یکی از دوستای من یه اتفاق خیلی قشنگی رو تعریف کرد که برای من خیلی جالب اومد. خواهرش توی سیدنی زندگی میکنه و پدرش رفته بوده دیدن خواهرش در سیدنی. چه اتفاقی میفته؟ میره توی بالکن شروع میکنه به سیگار کشیدن. نگو دود این سیگار میره به در واقع تو خونه همسایه بالاییه و همسایه بالایی رو اذیت میکنه. همسایه بالایی میاد شکایت تنظیم میکنه که بوی سیگار اینا منو اذیت میکنه. و قانونی که توی سیدنی وجود داره چیه؟ قانون اینه که آقا جان، تو اگه تو خونت سیگار میکشی باید جوری سیگار بکشی که بوش تو خونه من نیاد. یعنی همسایه بوی سیگارش نباید تو خونه همسایه بره، اگه بره حق داره از تو شکایت کنه. بنابراین همسایه مورد نظر از ایشون شکایت کرده و جریمه فوق‌العاده سنگینی رو خواهر ایشون متقبل شده بود. حالا نه به این شوری نه به این بی‌نمکی باید بگیم. توی کشورهای پیشرفته تر الان این موضوع خیلی مورد اهمیت واقع میشه، ولی توی مثلا ایران، ترکیه، ما
خاورمیانه یا همچنان این موارد وجود داره. من تو سفرهایی که به اروپا داشتم دیدم که مثلا به زیر 18 سال سیگار نمیفروختن. مثلا من دختر خالم اونجا در واقع سنش یه جوری بود که بالای 18 سال بود ولی صورتش نشون نمیداد که این بالای 18 ساله. بنابراین ازش آیدی کارت خواست. ما رفته بودیم سیگار بخریم، گفت کارتتو بده ببینم که تو 18 سالت شده. حالا این مثلا 20 خورده ای سالش بود. بعد گرفت و دید که اوکی بالای 18 ساله، بهش سیگار رو فروخت. اینقدر اهمیت داره این موضوع. میخوام یه قضیه رو تعریف کنم براتون. یه تصویری از بازی بین بورسااسپور و فنرباغچه توی لیگ ترکیه در واقع به ثبت رسیده شد که توی این تصویر ما 2 کودک رو میدیدیم که با هم نشستن و یکی از اونا داره سیگار میکشه. این قضیه بعد از اینکه وایرال شد و دست به دست چرخید و خیلی انتقادهای زیادی رو به همراه داشت و خانواده ها خیلی شاکی شده بودن که چرا این خانواده مثلا مراقب بچهش نبوده، بچه داره سیگار میکشه، این آیا آینده نداره، این نمیدونم. خیلی انتقادا کردن تا اینکه متوجه شدیم یعنی این صاحب عکس 36 سالش بوده و اون شخصی که کنارش نشسته بودم پسرش بوده و سیگار اصلا دست یه بچه نبوده، سیگار دست همون آدم 36 ساله بوده. قضیه اینجوری منتفی میشه فقط چون توی ترکیه توی ورزشگاه ها نباید سیگار کشیده بشه. این آدم رو یه رقم فوق‌العاده مسخره‌ای میان جریمه میکنن. اگه گفتین رقم چند بود؟ 13 پوند. یعنی 13 پوند به خاطر کار خطایی که کرده. حالا هرچند که معلوم نیست سیگار دست بچه بوده یا باباه ماسمالیش کرده، ما نمیدونیم اینو. امروز توی کلاسمون استادمون یه ضرب المثل خیلی باحال از ایتالیایی‌ها گفت مثل سیگار کشیدن ترکا. یعنی ایتالیایی‌ها اگه بخوان یکی رو مثال بزنن که زیاد سیگار میکشه میگن مثل سیگار کشیدن ترکا، چون که ترکا معروفن به سیگار کشیدن زیاد دیگه. حالا ماجرای این از چه قراره؟ از کجا این ضرب المثل به وجود اومده؟ من براتون تحقیق کردم. این ضرب المثل به قرن 17 برمیگرده، موقعی که سلطان مراد چهارم در حکومت عثمانی فرمان روایی میکرد. این سلطان آقا جان کلن اساساً با سیگار و قهوه مشکل داشته و کلن کشیدن سیگار و قهوه نوشیدن رو منع کرده بوده. گفته آقا کسی حق نداره سیگار بکشه و قهوه بخوره، هر کی این دوتا رو استفاده کنه یه جزای خیلی سنگینی در انتظارشه. تا اینکه این سلطان میفته میمیره، از دنیا میره و بعد اون مصرف سیگار میره بالا، مصرف قهوه میره بالا. یعنی همیشه ما اینجوریم دیگه، هرچی محدودمون کنن و یهو ولمون کنن میریم سراغ اون چیزی که نداشتیم حمله میکنیم. اینا هم همین کارو کردن، در واقع رفتن سراغ سیگار و قهوه و خیلی استفاده کردن. اون زمان شبه جزیره ایتالیا با دولت عثمانی خیلی تجارت‌های خوبی داشتن و توی اون دوران کسایی که میتونستن سفر کنن کیا بودن؟ ملوانان و بازرگانانی بودن که بالاخره پول داشتن میتونستن سفر کنن. اینا میرفتن ونیز، چی کار میکردن؟ اولین کاری که میکردن سیگارشون رو آتیش میزدن. چرا؟ چون تو خونه خودشون نمیتونستن استفاده کنن، وقتی که میرسیدن به اونجا استفاده میکردن. یعنی حتی از اولین کار دیگه‌ای که میکردن اون خونه عفافه و اینا، زودتر این سیگاره رو روشن کردن. یعنی اول سیگار میکشیدن بعد میرفتن اون خونه عفاف و این داستانا. خلاصه ماجرا این بوده که این ضرب المثل قصهش از اینجا در اومده، در جریان باشید. میخوام یه خبری رو عین خبر براتون بخونم. اینجا میگه که میخوام یعنی دقیقاً تیتر خبر و متن خبر رو براتون بخونم. خبرگزاری آناتولی گفته که سازمان بهداشت جهانی ترکیه رو به خاطر اجرای برنامه‌های مبارزه با استعمال دخانیات از سال 2009 به این طرف به عنوان کشور پیشگام در زمینه مبارزه با مصرف سیگار در سطح جهان اعلام کرد.
فقط نمیدونم چرا ما اگه اینجا خیابون بریم اصلا 5 نفر 4 نفر سیگار دستشه. اینا ما رو خرفرز میکنن یا ما اینا رو؟ نمیدونم قضیه چیه، ما رو خرفرز میکنن. ما که نمیبینیم در ترکیه با سیگار کشیدن مقابله‌ای بشه و خیلی به راحتی انسان‌ها در خیابون سیگار دستشونه، در اماکن عمومی سیگار دستشونه و دهن ما رو سرویس کردن با این سیگار کشیدنشون. واقعا یعنی این حد سیگار کشیدن واقعا زیاده. اصلا آدم میمونه که چطور ممکنه اینقدر سیگاری داشته باشه یک کشور. طبق آماری که گرفتن تعداد زنای سیگاری ترکیه همچنان رو به افزایشه. در حال حاضر 40% مردای ترکیه سیگاریان و 13% زنا سیگاری هستند. اما این آمار همچنان رو به افزایشه و میگن که زنان به خاطر رهایی و آزادی از شرایط بده که به سیگار پناه بردن. طی گفتگویی که با یه نظافتچی توی استانبول داشتن، به نظافتچی گفتن که مثلا دلیل این که تو سیگار میکشی چیه؟ گفته دلیلش اینه که من پول کافی برای رفتن به کلوب و رستورانا و جاهای مورد علاقه‌مو ندارم. و در واقع آدمایی مثل من که سیگار میکشن دلیلش اینه چون ما پول کافی برای رفتن به جاهای مورد علاقه خودمون رو نداریم. در واقع ما با این سیگار کشیدن خودمون رو تسکین میدیم. شما اگه تو بخشای فقیرنشین اگه دقت کنین بیشتر زنای سیگاری میبینید، یعنی حتی استراحت اونا با سیگار کشیدن همراهه. بعد همه اینا هم گفته که سیگار کشیدن به من آرامش میده و یه احساس آزادی بهم میده و از استرس من خیلی کم میکنه. بنابراین سیگار کشیدن رو دوست داشته. معمولا کسایی که سیگار میکشن از سیگار کشیدن خودشون خیلی راضین. من اگه بخوام درباره خودم بهتون بگم، من سالها سیگار کشیدم و یهو اونو ترکش کردم. یعنی یه شب تصمیم گرفتم که دیگه من از فردا سیگار نمیکشم. الان که دارم با شما صحبت میکنم 2.5 سال که من سیگار نکشیدم و دلم هم نمیخواد. بنابراین من همیشه اینو میگم آدم سیگاری خودش باید بخواد که ترک کنه. یعنی اگه 10 نفرم بیان بهت بگن آقا سیگارتو ترک کن، ضرر داره، خب تو میدونی ضرر داره ولی اونو میکشی. بنابراین خودت باید بخوای، خودت باید به یه نقطه‌ای برسی که دیگه سیگار رو دوست نداشته باشی. وقتی که به اون مرحله دوست نداشتن سیگار میرسی، خودت سیگار رو میذاری کنار و از شرش خلاص میشی. تحقیقات نشون داده که هر سال 110,000 نفر توی ترکیه به خاطر سیگار از دنیا میرن و بیشترین مرگ و میر از سیگار بین سنین 35 تا 70 سال هستش. وزیر بهداشت ترکیه اعلام کرده که 7.11% از بچه‌های در واقع دبستانی متاسفانه سیگار میکشن و 95% هم میشینن و از جذابیت‌های سیگار برای همدیگه تعریف میکنن. و این دبستانی ها سنشون بین 7 تا 13 ساله که واقعا دردناکه این قضیه، حتی برای خانواده هاشون. حالا نمیدونم، واقعا ما کاری از دستمون بر نمیاد متاسفانه، ولی خیلی دردناکه. صحبت من از اینه که یه چیزی رو دیگه بی‌رویه استفاده کردن. انقدر زیاد داره این قضیه استفاده میشه که تو دیگه میگی بابا چه خبرتونه. توی ترکیه یه چیزیه که خیلی به چشم میاد، انقدر زیاده، انقدر حالا چه سیگار معمولی چه سیگار این الکترونیکی ها که اومده، همش سیگاره دیگه. یعنی برای ضرره من نمیگم، برای اون زیاد بودن دوده میگم. یعنی یکی میبینی سیگار میکشه قلیون. مصرف تنباکو در ترکیه بی نهایت بالاست. اینه که چقدر زیاد داره استفاده میشه. حالا نمیدونم ایران من به این شدت ندیدم که سیگار کسی استفاده کنه. ایرانم مثلا سیگاری من خیلی دیدم ولی سیگاری که به این شدت باشه ندیدم. خب اگر ترکیه اومدین بدونید که ترکا خیلی سیگار میکشن و اینم لحاظ کنید که سیگار توی ترکیه خیلی گرونه. در حال حاضر 50 لیر یعنی معادل 100,000 تومان یه بسته سیگاره. و اینکه
اگرم سیگاری بودین که حتما برای خودتون سیگار بیارین که اینجا هزینه سیگار زیاد ندین، چون ایران گویا خیلی ارزون تر از اینجاست و مراقب خودتون باشید دیگه. اینجا اومدید تعجب نکنید از حجم زیاد سیگار کشیدن ها. مرسی که تا اینجا با من همراه بودید. ممنونم که کانال منو دنبال میکنید. مرسی که لایک و کامنت فراموشتون نمیشه. اگه منو سابسکرایب نداری دیگه آخر کاری سابسکرایب کن که ویدیوام برات بیاد و زنگوله رو فعال کن که هر ویدیو جدیدی که گذاشتم هم برات بیاد. یادت نره که خیلی دوست دارم. بای بای.